بچه‌ها سلام. یه روز دیگه از آخر هفته اینجا هستش که ما اومدیم تعطیلات آخر هفتهمون رو لندن بگذرونیم و میخوایم بریم بیرون. گفتم که دور اطراف رو بهتون نشون بدم و با هم باشیم برای یه مدت کوتاهی. On the landline every night. On the landline every night. تابستون بچه ها ولی سرده، انقدر سرده که من مجبور شدم ژاکتمو بپوشم. خب بریم دور اطراف که چرخی بزنیم. اینم کپل ماست که داره با ما میاد چرخ بزنه. کپل حال میکنی؟ آره دیدم. این قرفه هاست، قرفه های چیز پرمننت نیستش ولی it's just food stalls. Yeah, food stalls. دیون هامز هم که بسته شده، یکی از استورای فیوریت من بود که متاسفانه بسته شده. چقدر گشنمه، میخوام کافی بخوریم. خب بچه ها اینجا هرو تاون سنتر هستش، نزدیک خونه، پر مغازه ها هستش. اینجا کلا محله های لندن هر کدوم یه تاون سنتری دارن که همه برند ها و مغازه ها همه چی دور و بر هستن که مثلا راحت میتونی بری، مثل محله های ایران یادم میاد. ما اومدیم اینجا تاون سنترش، همه چی اینجا هستش. میخوام یه کمی میوه‌های تابستونی بخرم، دارم هوب میکنم که گوجه سبز اگه باشه گوجه سبز بخرم، بریم ببینیم که هستش یا نه. اینجا یه مغازه ترکی هستش، ترکیه‌ای هستش که شاید اون داشته باشه، بریم ببینیم. قبل از اینکه بریم میوه ها رو ببینیم، خرید بکنیم، اول بریم یه کافی بخوریم. خیلی گرسنه‌ام شده، نمیدونم چرا. سازشون هم مال سرخپوستاست، بعد میفروشن این سازو، خیلی قشنگه. فکر کنم از نی درست شده، بمبو نمیدونم، ولی دلم گرفت از این آهنگ غم انگیز. گوجه سبزی نمیبینم. اینجا کافی شاپیه که همیشه من و همسرم دوست داریم بیان، ولی دیگه واقعا
حالا به هم میخوره انقدر از توی این کافی شاپ چیزی خوردم. میخوام برم یه جای مختلف، یه جای چی میگن دیفرنت، بریم یه کافی شاپ جالب تر. اینم که کاسترا کافی هستش دوست ندارم چون چیزاش خیلی مدرنه، کافیاش خیلی مدرنه. زیاد کاسترا کافی خوردم. بریم یه جای دیگه، یه جایی که زنجیره‌ای نباشه. Seen a werewolf with a Chinese menu in his hand. He was walking through the streets of Soho in the rain. بچه ها اینا نوناش خیلی خوشمزه است، مخصوصا این که شکریه و دارچینی خیلی دوست دارم. با شکلات عالی میشه. اینا که فوق العاده. Tell me it's fine, that we're doing okay, at least for today. Chasing our dreams away. Tell me there's always another way. Just reassure my brain, 'cause I feel insane when I hear the music get together. بچه من میخوام قهوه سفارش بدم. باورتون میشه بچه ها اینا کیک عسل هانی کیک که من چند روز پیش داشتم راجع به هانی کیک فکر میکردم که چقدر هوس کردم، حالا اینجا گیرم اومد. نمیدونم کدومو بگیریم. 100% بین هانی کیک سینامون، دارچینی و گردویی، فکر کنم گردویی رو انتخاب کنیم. Hey, do you have like a coconut with coconut coffee with coconut milk or oat milk? Of course. So can I have coconut, almond and oat. Yeah. Can I have a coconut latte? Any flavor? Caramel, cinnamon? No. Just normal. And can I have walnut honey cake, one slice? With cream, yeah? Cream is coming separately or on the top? Sit next to it. Next to it, yeah. And do you have fresh juice? We don't have fresh, but we have something better than that, madam. Have these thoughts, I can't get out of my head. I don't know, so maybe if I write down, من یه دونه کاپوچینوی معمولی سفارش دادم با پودر کاکائو و اینم کیک هانی با کریم اومده. اما اینم کیک هانیش چجوریه. معمولا کیک هانی خیلی خوشمزه است، خوبه ولی مونده است، یعنی فرش نیستش ولی با این کرمه خیلی خوشمزه میشه. فشار خونم اومده پایین، سردرد گرفتم، نمیدونم کم صبحونه خوردم، بارم پایین کیک و کافی خوب بشه. The same mistakes that I made when I was 16. Now the thought of making money's feeling more like a pipe dream. I take 2 steps forward and 1,000 back. It shouldn't take this long to get my life on track. Yeah, I swear this basement's gonna be the death of me. So I cry out with a hollow voice, and I fade into the background noise. Cold enough, is this what it feels like? To grow up not knowing how to do anything right. Had big dreams when I was 17, but I've tried and I just don't think I will ever figure out how to live life. How to live life. خب بچه ها ما داریم برمیگردیم. صبحونه نخوردیم، اومدیم وسط راه از اینجا صبحونه بخریم بخوریم. خیلی گشنمه.
بریم صبحونه بخوریم. من احتمالا از گرگز میخرم، یه پای سیبم از مکدونالد میخرم، از اینجا هم ساندویچ بخریم. Select payment type. Please follow the instructions on the playpad. Would you like a receipt? Tell you what, open doors, in my cigar, Yeah, 70. Very well. Thank you. One more spoon, please. A spoon. I need one more spoon. Coffee frap with vanilla. Thank you. Hey, Qbal, I have a lot of yummy things for you. You waiting? Friends on April the 11th this year, which would have been their 69th wedding anniversary. Having been with my other half for 14 years, we decided to make it a double celebration, and at 11 a.m. I remember what you said, Michael, don't quit your day job. Go to college with a loan that you're never gonna pay off. I'm running out of feelings and reasons to get up in the morning. I'm dreaming, but it all turns to nightmares. And I'm scared I might not wake up cold enough.